زویا چی شده؟ چرا اینطوری شدی؟ کجا ولم کردی رفتی؟ میدونی بعد از رفتنت چی به سرم اومد؟ میدونم. نه تو هیچی نمیدونی. کسی بچه‌مونو قبول نمیکنه، باور نمیکنن. از بس با همه جنگیدم خسته شدم. نه زویا، زویای من انقدر ضعیف نیست. هیچ کس حرفمو باور نمیکنه. همه فکر میکنن که بچه‌مون نتیجه گناه منه. زویا هر کی میخواد هر چی بگه، ما که حرفمون راسته، مگه نه؟ زویا به هم قول بده نمیذاری بلایی سر بچه‌م بیاد. اون آخرین نشونه منه پیش تو. نگو که میخوای بعد از دست دادن من اونم از دست بدی. نه من اصلا همچین کاری نمی کنم. برای چی این حرفا رو میزنی ازمیر تو؟ ازمیر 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 सजना वे दिल नहीं लगदा वे तेरे बाजू दुनिया तो कुछ नहीं सजदा वे रावो चकलो के तेरा